باورم نمیشه که اوایل آشناییمون من و همسرم ساعتها در مورد موضوعات مختلف با هم صحبت میکردیم و الان روزها میاد و میره و ما یک کلمه هم با هم حرف نمیزنیم. انگار با هم فقط همخونه ایم. حرف مشترکی دیگه پیدا نمی کنیم برای زدن. و جالبه که همسرم با خانوادهش، دوستاش یا همکاراش یا پشت تلفن حرف میزنه و راحته، ولی به من که میرسه سایلنت. سلام، نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. یکی از مشکلات بزرگ رابطه زناشویی در بلند مدت عدم گفتگو هست، یعنی حرف مشترک پیدا نکردن که حس دور شدن رو به ما میده، حس عدم صمیمیت رو به ما میده. مطالعات هم نشون میدن اگر این الگوی رفتاری و احساس ناشی از اون طولانی مدت و ادامه دار باشه، ما جای خوبی از رابطه نیستیم و میتونه خطرناک باشه. من میخوام تو این ویدیو بگم علتهای احتمالی چیا هست و در انتها بریم سراغ راهکار. و در این رابطه کامیونیتی پست از شما یه سوالی پرسیده بودیم که شما لطف کردید به ما جواب دادید که در این ویدیو جوابش رو بررسی میکنیم. سوال ما این بود که به نظر شما کم صحبت کردن در رابطه نشان دهنده کم شدن عشق و علاقه بین زن و شوهره؟ 38% جواب بله رو دادن، 6% خیر، 46% نه لزوماً و 10% برای خودم سوال هستش. ویدیو رو با من همراه باشید تا جواب واقعی رو پیدا کنید. مطالعات نشون میدن ما به دلایل مختلفی تصمیم میگیریم خودآگاه یا ناخودآگاه که صحبت نکنیم یا کمتر حرف بزنیم. من علتها رو میخوام بگم خدمتتون. اولین علت ترس از تعارض هستش. یعنی تجربیاتی که ما توی رابطه با همسرمون یا پارتنر عاطفیمون داشتیم به ما گفته که مراقبت بکن از خودت و کمتر صحبت بکن، چون هر تجربه‌ای که داشتیم منجر شده به انتقاد، سرزنش، تحقیر یا یه دعوا و تنشی ایجاد شده. پس سیستم عصبی ما رفته توی مکانیسم دفاعی که به خودش و رابطه کمک بکنه و اون هم سکوت و عقب نشینی. و جان گاتمن که تحقیقات زیادی رو در دنیا روی زن و شوهرها انجام داده و روی روابط، به این مکانیسم دفاعی میگه دیوار کشی. یعنی یکی از زوجین یه دیوار محکمی دور خودش میکشه برای اینکه از طرف مقابلش کمتر آسیب ببینه. این یکی از علتها هست. علت دیگه تیپ شخصیتی افراد هستش. یعنی مدل آدما یا مدل همسر ما کمتر صحبت کردنه که البته این هم تعریف ها و تحلیل روانشناختی خودش رو داره. حالا در حدی که من میتونم بهش اشاره بکنم، مثلا افرادی که سبک دلبستگی اجتنابی دارن کمتر با شریک عاطفیشون صمیمی میشن، یا اگر صمیمی بشن تو رابطه کوچیکترین حرفی میتونه اونها رو تریگر بکنه و کمی عقب نشینی بکنن و تصمیم بگیرن که دیگه کمتر حرف بزنن. یا وقتی صحبت از مدل شخصیت میشه، مثلا افرادی که صمیمیت و عشق رو در گفتگو نمیدونن، اونا همزمان با اینکه خیلی ساکتن کنار ما میتونن کارهای خیلی ارزشمند و مهمی برای ما بکنن یا تایم زیادی رو برای ما وقت بذارن، ولی خیلی اهل گفتگو نیستن. یا مثلا کسی که خیلی مهارت‌های ارتباطی رو نداره و ما احساس می‌کنیم که تیپ شخصیتی شده. البته خب این یک مهارت و اسکیل هست و میتونه به دست بیاره. و مورد بعدی خسته و بی انرژی بودن هست. یعنی خیلی وقتا ما به خاطر شغل سنگین و سختی که داریم و فشارهای روحی روانی زیادی که به ما میاره، از نظر فیزیکی و روحی خسته هستیم و واقعا دیگه عصر یا شب که میایم خونه دیگه حوصله صحبت کردن با همسرمون رو نداریم. یه مورد دیگه ای که مرتبط به خسته بودن و بی انرژی بودنه خیلی ربط به شغلمون نداره. یعنی من تو اتاق مشاوره اینو میبینم که مراجعم میگه نه، همسر من مثلا شغل خیلی حساس یا سنگین و سختی هم نداره و متوجه میشم از صحبت‌ها که احتمالاً به دلیلی هست که میخوام بگم خدمتتون. گاهی وقتا ما فشار روانی زیادی روی خودمون میاریم برای اینکه بیرون از خونه خوب باشیم، اشتباه نکنیم، مورد تایید باشیم، مؤدب باشیم، طرد نشیم، رئیسمون ازمون راضی باشه، کلا خوب رفتار بکنیم و داریم انرژی روانی خیلی زیادی اونجا میذاریم و وقتی میایم خونه دیگه انرژی نداریم برای اینکه بتونیم مراقبت بکنیم حالا از همسرمون، بچه‌هامون یا اینکه حداقل بتونیم یه گفتگوی ساده روزمره 10-15 دقیقه‌ای رو با همسرمون مدیریت بکنیم. مورد بعدی استرس هستش.
بازم تحقیقات نشون میدن که وقتی که ما یه استرس مزمنی داریم، یعنی هر روز فشارهای مالی، کاری، خانوادگی روی ما هست، خیلی خسته و بی انرژی میشیم و حتی حوصله گفتگوهای ساده یا شنیدن حرفای همسرمون رو نداریم. علت دیگه ای که باعث میشه آدم‌ها کم صحبت بشن تفاوت جنسیتی هست که این در مورد آقایون هست. یعنی ما خانوم ها معمولاً دوست داریم که اتفاقهای روزمره‌مون یا احساساتمون رو در قالب کلمه بیان بکنیم و آقایون کمتر به این کار علاقه دارن. هستن آقایونی که اونها هم دوست دارن در مورد روزمره و اتفاقهای روتینشون صحبت کنن، ولی میانگین خانوم ها بیشتره که البته یه اتفاق صرفاً جنسیتی نیست. این میتونه بحث‌های تربیتی هم باشه، بحث الگوهای خانوادگی، اجتماعی، فرهنگی هم درش دخیله، یه موضوع پیچیده‌ایه، ولی میتونه نقش داشته باشه تو این موضوع. و چیزی که من خودم تو تایم مشاوره ها میبینم خیلی وقتا موضوع اینه، یعنی هیچ علت دیگه‌ای وجود نداره و اون آقا صرفاً خیلی علاقه نداره که در مورد اتفاقهای روزش صحبت بکنه. و علت دیگه ای که اصلا ربطی به همسر و پارتنر عاطفی شما نداره خاصیت رابطه است. یعنی ما ابتدای رابطه که اون آدم رو نشناختیم تو مرحله شناخت هستیم، پس خیلی حرف‌های ناگفته برای هم دیگه داریم. کلی میتونیم از کودکی، نوجوانی، مراحل تحصیل، کتابایی که خوندیم، فیلمایی که دیدیم و دوستا و آشناهامون صحبت بکنیم و برای همدیگه جذابیت بالایی داریم و حتما داره اینجا هورمونای خوبی مثلا سروتونین یا دوپامین داره ترشح میشه که بعدن توی رابطه لزوما اینا دیگه ترشح نمیشه مگر اینکه مراقبت‌های خاصی از رابطه بکنیم. پس طبیعیه که رابطه از حالت کنجکاوی که خب هورمونای زیادی داره ترشح میشه و هیجانات ما سطح بالایی هستن دیگه خارج شده بعد از گذشت چند سال از رابطه، 3، 5 یا 20 سال از رابطه زناشوییمون و دیگه اون سطح از هیجان رو ما تجربه نمی کنیم. وارد یه مرحله دیگه ای شدیم که حالا گفتگوهای عاطفی ما تبدیل شده به گفتگوهای مثلا مدیریتی یا گفتگوهای مراقبتی، چون که ما دیگه کم کم شغلهای دیگه ای پیدا کردیم، مثلا نگهداری از بچه‌هامون یا هر کدوم از ما شغل و بیزنسمون جدی‌تر شده، روابطی که با خانواده هامون داریم یا یه سری مسائل مثلا اقتصادی که با هم دیگه داریم، قبضایی که باید پرداخت بشه، اقساطی که داریم، سرمایه گذاری و سیو پولی که میخوایم بکنیم. پس حول و حوش این موضوع ها بیشتر صحبت میکنیم و خیلی وقتا احساس میکنیم که این حرفا که خب باید باشه، هیچی، روتین زندگیه، چرا مثل روزهای اول ما اون گفتگوهای عاطفی رو نداریم یا سطح هیجانات خوبی رو تجربه نمیکنیم. و این حتما مستلزم یک رابطه سالم هستش. درسته که ما یکی از وظایفمون تو نگهداری و مراقبت نگهداری از رابطه است که معمولا هم بلد نیستیم. اینجا میشه یه اسکیل هایی رو، یه مهارت هایی رو به دست آورد و خیلی طبیعیه که ما دیگه گفتگوهای عاطفی روزهای اول رو نداریم و این حتما به این معنا نیستش که عشق و علاقه در رابطه ما کم هست یا از بین رفته. قبل از اینکه راهکارها رو بگم یه نکته کوچیکی بگم خدمتتون. اگه ویدیو رو دوست داشتید ممنون میشم که لایک کنید یا برای ما کامنت بذارید. اینطوری ویدیو به افراد بیشتری نشون داده میشه و باعث رشد و پیشرفت چنل ما میشه. اگر به مطالب روانشناسی هم علاقمند هستید میتونید همراز رو در اینستاگرام هم به آدرس همراز.روانشناسی دنبال کنید. و اما بریم سراغ راهکارها. قدم اول اینه که خب با توجه به علت گفتگو نکردن همسرتون رو پیدا بکنید. پس مورد رو پیدا بکنیم و بریم دنبال درمانش. اگر موضوع مثلا ترس از تعارض هستش، خودتون متوجه شدید که بله ما تنش زیاد داشتیم، خب الان کاملا مشخصه که انتقاد ممنوع، ایراد گرفتن ممنوع، مراقب لحنمون باشیم تو صحبت کردن، راهکار ندیم، وسط حرف نپریم. اینا خیلی مهم و تعیین کننده است. من یه ویدیویی هم در این زمینه دارم که لینکش رو این بالا میذارم، حتما ببینید، برای اینکه بهتر بتونیم صحبت بکنیم و شنونده خوبی باشیم، حس درک شدن به همسرمون بدیم. این ویدیو مطالب جالبی داره، حتما ببینید.
و یا اینکه اگر توی علت‌ها متوجه شدیم آهان تیپ شخصیتی همسرمونه، انگار همسر ما مثلا یه شخصیت اجتنابی داره، وقتی که احساس امنیت نکنه یا بعضی صحبت‌های ما اون رو تریگر کرده، پس اوایل رابطه خوب بوده، صحبت می‌کرده و کم کم انگار این عدم گفتگو اتفاق افتاده. خب مراقبت بکنیم. یه قسمتی سهم ما هستش که مراقب رفتارها و حرفامون با افراد اجتنابی باشیم، احساس امنیت بهشون بدیم. و یا در مورد باز تیپ شخصیتی، اگه احساس کردیم که مهارت ارتباطی همسرمون ضعیف هست، که یه نشونش اینه که خب فقط با ما کم حرف نیست، تو محیط کارش هم همینطوره، تو ارتباط با دوستاش و عمه و خاله و داییش هم همینطور داره رفتار میکنه، که باید آگاه بشه و تلاش بکنه و بهتره کمکش بکنیم که آگاه بشه و این مهارت رو کسب بکنه. و همون 2 پیشنهاد دارم که برای همه علت‌هایی که گفتیم تا اینجا کار میکنه. به هر علتی اگه تو رابطه شما صحبت کردن کمه و حرف مشترک ندارید، من پیشنهاد میکنم از امروز که این ویدیو رو دیدید براش تلاش بکنید. یعنی شاید شما هم عقب نشینی کردید در برابر صحبت نکردن همسرتون و یا به راههای دیگه ای گفتید، مثلا سرزنش کردن، اون چیزی که همسرمون میگه نق زدن، گیر دادن، هی تکرار کردن، چرا حرف نمیزنید، چرا ساکتی. بیاین تلاشهای دیگه ای بکنیم، از راه دیگه ای وارد بشیم. مثلا صحبت‌های کوچولویی رو با همسرمون داشته باشیم، نخواهیم با کسی که صحبت نمی‌کنه وارد صحبت‌های عمیق و طولانی بشیم. این معمولاً نه تنها جاذبه نداره بلکه دافعه هم داره و اون آدم بیشتر مقاومت میکنه. پیشنهاد دیگه من اینه که سعی کنید یه فعالیت مشترک با همسرتون در هفته داشته باشید. یک فعالیت در هفته که البته مطالعات نشون میده که این فعالیته که حتی میتونه در سکوت انجام بشه، میتونه به اندازه گفتگوهای صمیمی و عمیق به رابطه ما کمک بکنه. یعنی میزان صمیمیت در رابطه رو میتونه بالا ببره. حالا انواع فعالیت هایی که من پیشنهاد میکنم مثل ورزش مشترک با هم دیگه کردن، پیاده روی، ورزش هایی که در دسترس هست، مثلا میز پینگ پونگ اگه تو پارک محلتون هست پینگ پونگ بازی کردن، یا بازی هایی مثلا با ورق، شطرنج، تخت نرد بازی کردن، یا یه کلاس مثلا آموزشی رو با هم ثبت نام بکنید و شاید اصلا ماهی 1 بار با هم دیگه برید، یه کلاس هنری، یا حتی ماهی 1 بار مثلا کوهنوردی کردن، به دل طبیعت رفتن. این فعالیت ها میتونه خیلی کمک کننده باشه. اینقدر تمرکزتون رو روی صحبت کردن نذارید. و در آخرم اینو بگم که اگر 1-2 ماه برای این موضوع تلاش کردید، نکاتی که تو این ویدیو گفتم رو، یعنی علتها رو بررسی کردید، سراغ راهکارها هم اومدید و احساس کردید که هیچ تفاوتی ایجاد نشده، خب موضوع انگار عمیق تره و من پیشنهاد میکنم که حتما از یه متخصص کمک بگیرید. یه زوج درمانگر میتونه علائم رو بیشتر بررسی بکنه با سوالهایی که از شما میپرسه و احتمالاً اگه همسرتون برای مشاوره برن و کمک بهتری به شما میکنه. پس ما متوجه شدیم سکوت و حرف نزدن در رابطه دلایل مختلفی داره و لزوماً به خاطر پایین اومدن عشق و دوست داشتن توی رابطه نیست. میتونه یک علت باشه، یعنی دلخوری باشه و کمرنگ شدن عشق و دوست داشتن و صمیمیت. این یکی از علت‌ها هستش. یه موضوعی که خیلی توی رابطه ها باعث دلخوری و تنش میشه و گاهی مواقع همون موضوع باعث میشه که ما از هم فاصله بگیریم و کمتر صحبت بکنیم، اینه که ما نمیتونیم اختلاف نظرها رو درست مدیریت بکنیم و ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه دقیقاً در همین رابطه است. یعنی من اومدم راجع به اختلاف نظرها و حل اونها صحبت کردم. یه دعوایی، یه تنشی که داریم از 0 تا 100 رو چطوری مدیریت بکنیم که باعث بشه ارتباط صمیمیمون باز حفظ بشه و بتونیم گفتگو بکنیم با هم دیگه. از همراهی شما سپاسگزارم.